روزی به رهی مرا گذر بود، خوابیده به ره جناب خر بود. از خر تو نگو که چون گوهر بود، چون صاحب دانش و هنر بود. گفتم که جناب در چه حالی؟ فرمود که وضع باشد عالی. گفتم که بیا خری رها کن، آدم شو و بعد از این صفا کن. گفتا که برو مرا رها کن، زخم تن خویش را دوا کن. نه ظلم به دیگری نمودیم، نه اهل ریا و مکر بودیم. راضی چو به رزق خویش بودیم، از سفره کس نان نرو بودیم. دیدی تو خری کشد خری را، یا آنکه برد ز تن سری را؟ دیدی تو خری که کم فروشد، یا بهر فریب خلق کوشد؟ دیدی تو خری که رشوه خوار است، یا بر خر دیگری سوار است؟ دیدی تو خری شکست پیمان، یا آنکه ز دیگری برد نان؟ دیدم سخنش همه متین است، فرمایش او همه یقین است. گفتم که ز آدمی سری تو، هرچند به دید ما خری تو. بنشستم و آرزو نمودم، بر خالق خویش رو نمودم. ای کاش که قانون خریت جاری بشود به آدمیت.